به نام خدا. سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. بریم با هم گل زیبا رو ببافیم. ما برای شروع 40 تا زنجیره میزنیم. یه دونه بس میزنیم تا کار برگرده. دو تا زنجیره میزنیم. یه دونه پای متوسط. ما رو تمام زنجیره هایی که داشتیم باید متوسط ببافیم. پای متوسط ببافیم تا آخر رج. یه دونه بس میزنیم تا کار برگرده. پنج تا زنجیره میزنیم. همونجایی که زنجیره زده بودیم یه دونه پای بلند میبافیم. یه پایه رو جا میذاریم، رو پایه بعدیش یه دونه پای بلند میبافیم. پنج تا زنجیره میزنیم. همونجایی که زنجیره ها رو زده بودیم یه دونه پای بلند میبافیم. به همین شکل تا این رد تموم بشه. یه پای جا میذاریم، 5 تا زنجیره میزنیم و یه دونه پای بلند کنار زنجیره ها میبافیم. این بافت رو ادامه میدیم تا آخر رد. سه تا زنجیره میزنیم. خب 3 تا زنجیره که زدیم داخل این بافت رو باید پای بلند ببافیم. ما اینجا رو زنجیره ها پای بلند میبافیم و رو پای ها بست میزنیم. ما پای بلند داخل این زنجیره ها پای بلند میبافیم و این میشه گلبرگ ما. ما اینجا 12 تا پای بلند باید ببافیم.
برای اینکه گلبرگتون کوچیک‌تر باشه، اونجایی که 5 زنجیره زدیم میتونیم 3 زنجیره یا 4 زنجیره بزنیم برای اینکه گلبرگتون کوچیک‌تر باشه. خب 12 تا که پایه بلند بافتیم، رون پایه‌ای که رج قبل بود یه دونه بست میزنیم و این بافت میشه بافت نهایی. تا آخر این بافت رو ادامه میدیم. 12 تا پایه بلند، یه دونه بست. خب اینجا برای برگ ها من نخ قرمز رو جدا میکنم و نخ سبز رو وصل میکنم. ما برای بافت برگمون یه دونه زنجیره میزنیم، 2 تا پای متوسط میبافیم، سه تا پای بلند میبافیم، یه دونه پای دوبل میبافیم، یه زنجیره میزنیم، دوباره یه پای دوبل میبافیم، سه تا پای بلند میبافیم، و 2 تا هم پای کوتاه میبافیم. بست میزنیم رو اون پایه. دوباره رو زنجیره ها تا آخر این بافت رو ادامه میدیم. بافتی به این شکل داریم. خب میریم برای جمع کردن کار. از گلبرگ اول که بافته بودیم شروع میکنیم به
تا کردن بافتمون. برای تا کردن هم میتونید از چسب استفاده کنید، هم میتونید کارو با نخ به هم وصل کنید. من اینجا از چسب استفاده کردم. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید.